دوستا و قومای گل سلام همتر شما در جریان هستین. ما خبر هستم شما نیوز را فالو منین. حالات سوریه که است بسیار خراب است و بسیار در تیزی که است تبدیل میشه حالات چه. ما مقصد از این ویدیو اینی است که ما شما را گو اپدیت بدم که درو که است دمنه میدان که است درو چیکار میشه. چرا که هم بله سوشل میدیا هم منی مین استریم میدیا شما این خبریار که است میشنوین زرد از منی است که ما مطلب خبریار که است دوباره برایشم ریپیت کنم. واضح پیشم که است قچ ما وعده کرده بودم که ما نیوز را کور نمونم، لیکن اگر واقعیت واقعا تاریخی باشه ما خیال کنم که او میتونه تاریخ ساز باشه. ما کوشش کنم مطلب نقطه نظر از خود خوره درباره از او که است پیش کنم. خب یالم اگر ما واقعیت سوریه را توخ کنی در نظر از ما واقعا که است تاریخ ساز است، چرا که درو فیسی یا در بگی جغرافیایی مشرق وسطا که است یا در اردو که است یا در فارسی مو خاورمیانه مگی یا در انگلیش میدل ایست مگی ای که است جغرافی زور که است توتالی بدلی کنه یا ای تر مو بگی که پاور بیلنسی پاور که است اینجی تبدیل کنه. خب همزو خاطر ما که است این ویدیو که است ریکارد نم منیزی که است هنوز را صورتحال سوریه که است بسیار در گفته چیزا که است فلوید است، طبعا صورتحال که است معلوم نی است، کلیر نی است پیکچر، لیکن از منیز دیل ازی که است یک چندن گبا ایتر برو بدر میشه که مطلب این دیگه مو که است مور میخوایم قد شما شیر کنم، لیکن اکثری از نا که است میتونه غلط ثابت شونه. ما ایرم که است پیشکایی مگم، لیکن مو سناریوز را که مطلب درو دیسکس میشه ما قد شما که است شریک از خاطر ازی مونم چرا که منیزی این تعلق شی قد مردم از مو است، مطلب منیزی که است میتونه یک پازیتیو آوتکم برای مردم از مو که است کم سے کم داشته باشه. خب دیگه ما خاطر که است میخواستم این ویدیو که ما ریکارد نم مقصدم زی است که مطلب دزی سیچویشن که درو موره ای که درو پیش موره مطلب این منطقه که است کدام طرف موره دایرکشن ازی که است چطور موره و این اکترزی کلانی که در دور از مو اینجا استن اینا که است درو چی رنگ سوچ نه چی رنگ فکر نگر چی منیزی رول از را در اینجا که است زیرو است. خب پیش ازی که ما مطلب در تفصیل که است برای دوستا که است بیان کنم میخوایم منیزی که است دو نقطه دیگرم که است شیر کنم که او که است تعلق شی تزمه است. تعلق شی اولنشی ترست که جان محمد انصاری که است میخواست یک انترویو دوباره حواله سوریه که است کنه. ما گفتم فی الحال که است این موضوع خوب نیه که مو که است دوباره شی گپ دی وجه زو از خاطر زی بود که توالی صورتحال که است بسیار سردرگم است، معلوم نیه مطلب اگر مو رفتاری اکترهایی که دمنی سوریه دیستر اگر نار مو تو کنی تبال رفتارها بالکل واضح و کلیر نشده. همزو خاطر ما گفتم که است باشه که است صبر کنی فی الحال دوباره زی که است گپ نزنی. دیگه دویم گبی است که پیشنه ویدیو که ما ریکارد کردم درباره تحولات خاورمیانه منی ازو که است یک رفیق از ما دیگه ما خبر نیمو چند سال است میتونه بعض اوقات نوجوان که است دوستا باشه، چرا که نوجوان دوستا که است در از خاطر عمر شی از خاطر ایچی که است دیگه او تجربه ها در ندارن، یک گلوک واقعاتی که از او پیش دمنی دنیا شده اونار که است اونا در چیمی سری از خود که است وش نکدن. همزو خاطر که است اونا در این مطلب صلاحیت زیر نداره که مطلب یک این دپت انالیسیس بتنی یا مطلب نقطه نگاه دور که است تو کن. باز او من نوجوان دوستا که است بسیار زود که است اندر انفلوئنسی پروپاگاندا که است مورا، خاص طور پر اونا اگر نیچرش نظریاتی باشه یا جذباتی باشه دیگه همزو خاطر که است چرا که نوجوان که انسان که نوجوان است ولی زو که است جذبه زیاتر غلبه من نسبت عقل، مطلب منی زو جذبه ای است که یک تو خوش داشتی هم مطلب تو اگنور نی تمامی خامی و غلطی هر کسته و اگر تو اگر بد تم آدم تو تمام خوبی ها و تمام چیز هر کسته اگنور منی صرف چرا که جذبه این میهی چیزا تو وقتی که تو دنیا رو زیاد جذبه توخ کنی تور سیاه و سفید هی منگرنی. الان که دنیا هیچ جای دنیا کسته خاص طور پر از لحاظ سیاست، از لحاظ اخلاق، از لحاظ اقتصاد مطلب یو ایریا است که منیزی سیاه و سفید نی. اگر چی مطلب اگر تو از لحاظ دینی اگر هم توخ کنی مگه خوب و بد که است گناه و ثواب، لیکن حقیقتی است که اکثری
چیزای دینی هم که است گری ایریا است، خوب و بدی واضح بالکل منش نیست. مطلب یک کلان حصه که است گری ایریا است. خو یک علیده دیسکشن است، ما میتونم که است بالکل یک علیده موضوع، یک علیده تاپیک جور کرده بارش گبدی. اگر یال ما مزید دیتیل بر مقصد ازی ویدیو که است فوت میشه، همز خاطر ما فی الحال یک کمی قضیه اشاره کردم که اونجی که است یک نوجوان دوست که است مار گفتد که یار تو موگه بار موگی که مثلا که است تو رو امریکا که است حکم میده یا اور مثلا که است امریکا تو رو تنخواه میده. لازمی است که ما باید ایگنور کنیم یک بار، چرا که ما خبر هستم اکثر اگر خاص طور پر نوجوان اگر گو دوست باشه. لیکن بس ما در نظر ما اگرچه ما کامنت هم کدام من یزو که است، لیکن اینجام که است مطلب میخوایم در عنوان یک تمهید بگم دوستا که است بخشش باشه اگر اونایی که وقت مور خیال زاین بریزی که است در گوشن که ما مطلب یک تجزیه زی خاور میانر کنم. لیکن یم لازمی است چرا که یک فنومنای حسی معاشری از ماست دیگه بشک مطلب ما که است در امریکا شتم، لیکن نه که در این شته تمامی خبر است که ما از کار کرده زحمت کرده مطلب نان خور که است کماینم الان که ما دیگری شیر دارم که مطلب چیزا کنم. لیکن به هر حال و دوم گپ یک مطلب از لحاظی شخصیت والا که است، از لحاظی چیزا که است مر ضرورت نی که مطلب ما که است برم زیری تنخواه گو که است دیگه کار کنم. اما قسم مطلب اسکیلز دارم یا مطلب چیزا دارم که مطلب زندگی از خود که است فول د تسلی د آرامی که است تیر کنم بچلانم. ضرورت زیر ندارم که مطلب چی مطلب طرف تنخواه جیب گو کسی دیگه باشه. خب مطلب یک ذاتی چیز است. و دیومی سعی تر است که امریکا که است ضرورت از ما و یادمار ندارن و ضرورت زیرم نداره که مطلب برای آزره اوپینین برای زی که مطلب پبلیک اوپینینی آزره که است برای زو چیزا کنه رنگی از ما و یادمار هایر کنه که بون شما پبلیک اوپینین جور کنه. وجهش از خاطر چیز است، وجهش هر آزر کی طرف جاغیخ کی توخ کنه، هر آزر کی مطلب طرف معاشری آزر توخ کنه مو فهمه کی مطلب چر ضرورت نداره. از خاطر ازی ضرورت نداره که قومی که خود چی سرنوشته از خود خوره فکس نمیتنه او چطور بیتنه که او مدد دیگه کسی کنه. یا دیگه زبان مایش موریر بگم که یک قومی که خود چی نمیتنه مدد از خود خور کنه او چطور بیتنه که مدد دیگه کسی کنه. دیگه بد قسمتی دیگه ما از مقصد زیگه باز ما اینی است که خدا خواسته ما که است از را دیگرید کنم یا ما مثلا اینطور بگم که چرا ما خود ما جذباتی تعلق دارم قد از قوم با خود ما حسی از قوم استم شما میت نظر نیاز تو کن برای ما که است فرق نمونه. لیکن ما از ذکر و فکر از ما که است قوم است بشک مطلب کمزور است ضعیف است، لیکن ما افتخار کنم که مطلب ما از را استم. لیکن ایگه با سیچویشنی میدان رکست یا مطلب حقیقتی میدان رکست بدلی نمونه. حقیقت میدانی است که آزره که ده هزارجات است اونجا که است اکوپاید ایریا است دیگه فورسز اونا که است اما قصد حق نداره که مطلب که است سرنوشتی دختروی خور که است تعیین کنه. یعنی سرنوشتی اولاد که است اسکولا برای دختروش که است بنچ ده سرنوشتی اولاد خور که است تعیین کنه، سرنوشت سرزمین خور تعیین کنه، سرنوشت از خود خور تعیین کنه. اختیاری چیز خور که است آزره نداره. نه اختیار دین خود داره، اختیاری مذهب خود داره، نه اختیاری مستقبل خود داره، نه اختیاری تعلیم تربیت اولادای خود داره، نه استقبالی سرزمین خود داره، نه اختیاری مال خود داره، نه اختیار ناموس خود داره، اختیاری چیز خود نداره. دو جایی که خودی از درجات باشه. خوازو برو اگر تو برو بدرم شی ایران مطلب قدستو چی کار میشه، در پاکستان قدستو چی کار میشه، یا فر مثال اگر تو مهاجرت نی دیگه ملکا که است قدستو چی کار میشه. در هر چه قصد تو آزادترین دنیای ملک دنیا تو باشی، هر چه قصد کی بهترین ملک دنیا تو باشی، اگر تو زور نداشتی، اگر تو طاقت نداشتی، اگر تو اختیار نداشتی، تو تای پای. این حقیقت جای این منی امریکا که است یک امو آدمی که دو خود امریکا چند نسل پیدا شدن، امونایی که اگر از لحاظ اقتصادی ضعیف هستن یا از لحاظ زیک فامیلیایش میده شدن یا از اینکه مطلب گون ضعف دیگه داشته باشن، من امزی ملک است اوتر آدم خور است و اوتر آدم است که از اونها ادوانتیج میگیره دیگه. اون میتونه دختر باشه، اون میتونه بچه باشه، اون میتونه زن باشه، مرد باشه، پیر باشه، جوان باشه، فرق نمونه کدام مذهب کدام چیز. این در هر سر دنیا این میسته که تو که ضعیف بودی پامال دیگه. به هر حال که تمهید ما از خاطر از ذکر کردم که مطلب آزره ما خوشحال میشدم که آزره و قصد طاقت میداشت
की सुपर पावर वरी मुल्काई مثل امریکا वरी مثل روس वरी مثل چین वरी هناك است چیم خمیشت کی پبلیک اوپینین ازره توخ کی خلاف از مو نشنه کی مورو گو نقصان نرسنه پبلیک اوپینین ازره خلاف شی باشه یا د فایدهش باشه نه کسر تاوان رسنده میتونه نه کسر نقصان رسنده میتونه از خاطر ازره کی یک ضعیف قوم است از خاطر زینی است که مطلب واقعا ضعف از خاطر زی نیست که واقعا کس ازره نداره پتانسیلش نداره نه ضعف از خاطر زی است که ازره ارادهش نداره از قوم کس مو ارادهش نداره و از طبعا قومم جورم نشته دیگه نی مثلا کس یک تمهیدات بود بخشش باشه دوستا کس ما کم از بله ټاپیک کس برو بداشتم لیکن در نظر زما یم ضروری بود خاص طور پر برای نوجوان دوستایی کی گوار کس گوش نه که مطلب مو بفهمی که مو د کدام جای دنیا است خب به هر حال این تمهیدات ما پیش کردم اینال کس موموری طرفی واقعاتی سوریه کس واقعات سوریه رم حقیقت چی درست که من گفتم که از اختیار خود نداره دیگه او کس چی رول داشته باشه منی سوریه لیکن میتونه میس یوز شونه میس یوز از خاطر که تو که مثل یک گره گوسپو وری تو که مطلب بس خود چوپان نداشتی دیگه بس هر کس میتونه تو شکار تر کنه به هر حال زیگه بار از رگو تمامیش خبر است یه مطلب رنگی یک تقریر وریم که معلوم میشه در جای تجزیه و تحلیل دیگه ما تقریر بندم مکست موری طرف تجزیه کسته خب منی سوریه متر که ما گفتم درو حالات که درو بسیار تیزی تبدیل میشه بسیار چیزا که است تهنوز را نامعلوم است مطلب که است مو خبر نی که مطلب درو از این روز تا صبح که است چیکار شونه از خاطر زی کی اکترا که است منیزی رول شی نامعلوم است منیزو که است لیکن یک چند گپ که است منیزی واضح است دیگه اونو بنیا اونو گبایی که واضح است اونا که است مور کم باز چیزار که است کم منیزو اشاره منه از تمام کلانترین اهم گپ که است ای است که شما وش کردن که از حلب که گرفته شد تا طرف حما که آمدن و عمود رزو کدام زیاد اهم که است طرفی بادری چیزه که است طرف بادر عراق که است د اونجم که است که زیاتر مطلب فوجیا یا ملیشیایی که مطلب تعلق ش قدیران بودن چای که از عراق بودن چای که مطلب از خود ایران بودن از افغانستان بودن از سوریه بودن از فلسطین بودن دیگه مطلب از مختلف علاقه که مطلب اینا بودن دیگه اینا کست توغ منی که هیچ کدام از کست منی جنگ حصه نگرفتن نه ده حلب گرفتن نه ده دیر و زور کست گرفتن نه کست اینا ده منی حما حصه گرفتن و حتی ده هومس هم که فعلا درو میچله کست اینا هم کست ده اونج دیست نگرفتن و حتی که ده جنوبی علاقه سوریه که مثلا کست و بارر در قد چیزا که است بخشش باشه و علاقه کی باردر در قد سوریه که است طرف جولان که است یا گولان که است هایتس که است او طرف هم که است متونی از منیزی تمامو طرفدارایی که فوج ایران است از منیزو نه که است دست هیچ کدام از نه که است منیزی جنگا حصه نگرفتن بلکه نیوز همیشه تر مای که هر چقدر که ایرانیا بودن فورسش بودن نه که است ویدرا کردن یعنی از علاقه که است خودون خود برو بدر کردن پس اینالی این رویه ایران که است که مطلب بسیار غیر متوقع که است برای مردم بودن بزمزو خاطر برای مختلف تجزیه و تحلیل است که این رویه ایران که است مطلب اکسپلین کنه دیگه مو واقعا خبر نیست واقعا اصل وجهش مو که است خبر نیست لیکن منیزی که است یک چندانه اکسپلینیشن است یک دونه اکسپلینیشنی است که مطلب که است انگریزام مگه مطلب که است غربم که است بریزو مگه و دیگام که است بلیزو که است گرد پردازو تقریبا مگه که مطلب میتونه که است چیزا باشه پلازیبل مطلب که است اکسپلینیشن باشه مثلا که است یعنی در حقیقت قریب تر که است میتونه اکسپلینیشن باشه لیکن ما خود ما مطلب زیاد مطلب د فیور زی گب نیستم لیکن چرکی دیگه مگه دیگه ما که است برای شما که است منشن او گبی است که اینا مگه اسد که است مثلا که است حکومت اسد یک است کوشش میکرد که از ایرانیا که است خود را دیستنس کنه خود که است فاصله بگیره یا نیروهای ایرانی که است خودون شی که است ازی مثلا که است کم مطلب ناراض بودن از حکومت سوریه که است اینال مطلب دیگه د فیور زی چند گبا است که مطلب قد میدانی چیزا که است میچ مونه دینوانی مثال که است دیگه یه شما خبر بودن که پیش از او که مثلا پیجر د ماکاشنه حزب الله مطلب ترگو پروگرام داشت که مطلب او زمینی حمله کنه به اسرائیل که است
دیگه شاید کس فوجه ایرانی که مثلا کس یا فوجه که تعلق در ایران داشتن اونا هم کس شاید میخواستن از طرف سوریه کس حمله کنه، شاید پروگرام کس تر بوده که مطلب زمینی حمله کس است، اما از طرف گولان هایتس از طرف سوریهش نه، هم از طرف لبنان کس زمینی حمله کس منیزوشونه. دیگه منی ازی کسته گفتم شه که اسد اجازت نداده این کسته که این از طرف گولان کسته حمله کنم زو خاطر بله حزب الله کسته کافی دباو مایا، کافی اونا کسته زده مشن، کافی کسته منی ازی کسته حزب الله کافی نقصان میشه، چرا که از این طرف این کسته اجازت داده نشده. و دوم گبی است که دمنی خودی سوریه کسته بسیار کلو ایرانیا کسته، هم ایرانیا کشتشتن، هم منیزو حزب الله کشتشتن، منیزو عراقیا کشتشتن، منیزو فلسطینیا کسته که از خاطر وجه از خاطر زو کشتایی است که منیزو کسته سوریه ها کسته مردمایی که در گرد بر خزانه کار کردن میتونستن کسته برای اسرائیل کلو جاسوسی کنن، یعنی منی سوریه کسته جاسوس بسیار زیاد بوده. دیگه شما خبر استین که منیزی یک چند جنرالای خود ایرانی کسته که دمنی سفارت ایران کشتشتن و علاوه ازو کسته دمنی دمشق کسته یک بلوک کلان رنکینگ والا های رنکینگ افسرای ایرانی کسته منیزو کشته میشن، از حزب الله کسته کشتشتن، از فلسطینیا کسته کشتشتن. دیگه اینا کسته تمام شی بنیاد از خاطری جاسوسی ها کسته که دمنی ازو کشته میشه. دیگه همزو خاطرم کسته سوریه کسته برای ایرانیا برای حزب الله کسته انتر سیف علاقه یا محفوظ علاقه نمانده، دست خاطر ازو که کلو جاسوسی مشد و منی ازو کسته کلو جاسوسی این چیزا مشد. دیگه منی خود لبنان هم کسته شموش کردن که یک گلو کسته کشته میشه. دیگه ما یک دنه دوستی عرب داشتم که قد از مو کسته تقریبا 2 سال را کسته تاری بوگی که مثلا کسته دیگه خانه کسته زندگی هم کرد. دیگه خود ازو کسته از الجیریا بودو کسته همیشه مره یک گبرم گفت تو کو بلی هر قوم تو اعتبار میتونی کنی بلی عرب تو کنی اعتبار نکنی. دیگه مطلب خود چی الان که عرب بود دیگه اون گفتی گبر مرا باکول ما گفتم وزو خود خبر است که باکول ازو چرا که یک زمان الجیریا که مطلب آزادی خور گرفته نه خلاف فرانس کی جنگ کردن منی ازو کسته است تمام زیاد نقصانی که الجیریا هایی که مطلب خلاف فرانس جنگ کرد از خاطر خود ایز نگرفتن، چرا که از بست که کلو جاسوسی میکردن پای یک دیخ میکنن این خویه که آزره که داره اون مو خوی را کسته عربام دارن که مطلب تای پای دیخ خور کسته کنده کنو یه جاسوسی یک دیخ کنو بزمزو خاطر رو مرم گفتی رو گبر مر باکولم گفته این تجربه کسته دا این کوابی هم کسته ثابت شده و نامره گفته تجربه کسته ما د ذات از خود هم کسته چیزان بزو مرم گفت ما کسته دنوان یک عرب دنوان یک دوست کسته تور مگم که هیچ وقت دبلی یک دنه یک عرب کسته چیزا نکو بروسه نکو چای که قریب ترین دوست باشه مگو چای که ما حتی باشم و یک گبزو پتا پاستر راسم شده دو باشه یک واقع کسته مطلب جایزی ویدیو کسته نیه که مطلب ما واقع کسته قدشمو بیان کن به هر حال خود چیو گبز خود تر کسته راسم کده یک چیزا کسته دیگه همزو خاطر ما کسته کم سے کم فی الحال ولی 2 قوم کسته من زیاد بروسه نمونم مطلب علی مطلب بسیار باعث است میتونم نیز بسیار خوب آدم هم داره دیگه گو یک عرب کسته اینا کسته هیچ وقت بلی زیبان از نکسته ما اعتبار نمیتونم بلی از نکسته ما بروسه کسته نمیتونم. یا گو زمان تو که فول مجبور باشی یا فول چیز باشی یا کمزور شونی یا چیزشنی اونا کسته پس پشت دستور میتونه خالی کنه. دیگه علی ای گپ کسته د معامله سوریه کسته میتونه ایرانیا کسته ریالایز کده باشه که مثلا یار مو بلیزی حکومت مطلب شروع بچاو کدی دیگه از دانی داعش برو بدر کدی شروع از دانی مخالفای اسد کسته نشر برو بدر کدی اقاز مطلب گفتی خود ایرانیا کسته 6000 زیاد دنه کسته کشته دادن خدا چند بیلیون دلار کسته اونجا کسته خرج کردن دیگه باوجود از او قص قربانیایی که مطلب عراقیا دادن ایرانیا دادن آذرگو دادن حزب الله دادن با قص بیلیونز اف دلار که اونجا خرج دادن دیگه ای کسته مثلا اونار سودانه اونو دیگه یک حقیقت است. و دیوم کبی است که منی سوریه کسته کلو غربت هم شده دیگه شما دزی اندازه دین که مگه یک فوجی شی که مطلب فوجی خو مسئله شی است که تو د میدان که مور خود این یا گوتم تو میتن یا که کشتش نی یا که دیستمون تیشنه پایتمون تیشنه چیم تو کورشنه یا که مثلا نگوی بیشونی دیگه حال مثلا خطرناک جاب بری دیگه اونار کسته مگه مای $30 کسته تنخواه از ناوده دیگه حالی مثلا سپاهی شد گپشی میزنه دیگه حالی تو یقین که با اینجا خو بعضی آدم هست که یک
مثلا که است 1 घंटा شاید 1.5 برابری زو 1.5 مای زو فوجیار که است کمایی کنه الله زیاد بعض اوقات که است دیگه تو خال خود اندازه دی که مثلا یک آدمی که تنخواهیش جان د خطر است و تنخواهی زو برابر 1 घंटा کاری دیگه کس الله نباشه دیگه اونجا خامخا دیگه او فوجیا که است منی کرپشن مورد دیگه همزو خاطر اونجا کرپشن بسیار زیاد بودم گوده هر چیز سودا میتونست او مطلب د منیزو چوکی یا منیزو پوستی که اونا بودن تو که پیسه میدادیم هر رنگ اصلا تیر کنی هر رنگ کاروبار یا هر رنگ چیز کنی زیردستی زی فوجای سوریه که است شده دیگه اونجا خامخا دیگه اگر از اون طرف شیر پیسه میلاوم شو اونا خامخا انفرمیشن اگر تو بوده یار مرتو معلومات بدی خامخا معلومات تر که سودان دیگه همزو خاطر این غربت کی بوده مثلا که است کرپشن و دویمش دیگه شما پالیسی های خود حکومت که مثلا از خاطر ازی که مطلب زیاد پیسه کس ضرورت چی بوده برای ازی که خود فیکس کنه دیگه حالا مثلا کوشش میکرده که خود از ایران فاصله بگیره و کوشش کرده که مثلا خود کس قد دیگه عربا کس خاص طور پر دمنی گلف کس متحده عرب امارات و قطر و سعودی عرب کس قد از نه کس نزدیک کنه چا که از اون چی کس برای از نه پیسه کس باید دیگه همزو خاطر هم مگه این چی کس ایرانیا خودون خور فوجی خور کس پس پشت کردن ویدرا کردن جنگ نکردن تا که مثلا کس بشار اسد را یا فوجی شرکت یا مطلب حکومت چره ای ریالایزیشن بیده که یار تو بغیر از مو شما هیچ چیز نیستین مو اگر دمانی میدان نباشی حکومت چمو کس گیر نمیتنه و ایر کس مو دمانی زی 2 هفته کس درو مو مینگرنی که واقعا بغیر ایرانیا و بغیر فوجی که دزنا گرد بردست ناستن که اونا ور محور مخاوت مگه بغیر از واقعا حکومت اسد یا حکومت سوریه کسته اونجی منده نمیتن دیوم گپ که در نظر دیوم تجزیه که بسیار مطلب د دیل از من نزدیکتر است ما میتونم بسیار از از حقیقت زمینی بسیار دور باشه میتونی تر نباشه میتونی بالکل 100% کسته یا 100% غلط باشه لیکن یک تجزیه دیگه فی الحال معلوم شنه که مطلب صحیح است یا نی است او چیز است مطلب او د بنیاد ازی است که شما اوش کردین دزی دورانی که جنگی که مطلب ما بین حزب الله و اسرائیل شد خو حزب الله خاص خاطر ازو مطلب بلی اسرائیل مملکت یا مطلب قد اسرائیل جنگ کرد که مطلب غزه را کسته بچاو کنه حال دیگه منی ازی صرف ما اوش کرده که یک حزب الله جنگ وکد یک یمن جنگ وکد یک مطلب منیزی عراقی مطلب چند راکت مارکت فایر که میکرد یا چند درون فایر میکرد یا منیزو که است ایرانیا شامل شده حال دیگه منیزو شما وش کردین در یک جای میرسه که مثلا ایرانیا مجبور میشه میزایل تکنک شما رو وعده صادق یک مگه باز اسرائیلیا که است جواب میده ولی ایران هم بلنه دیوم که است باز ایرانی هم بلنه که وعده صادق دو مگه باز اسرائیلیا باز بل ایران که است بلنه دیگه نالی که است اینجی عدد وعده صادق 3 که نال مثلا ایرانیا وعده کرده که الموت انتظاره مطلب که است دنیا انتظاره که مثلا کیر جواب شده خب معلوم داره باز اسرائیل هم که است جواب میده و دزی دوران حکومت ترامپ هم که است درو کی ماین بازی مطلب شی درست که جنگ از منی غزه د لبنان رفت از منی لبنان چانس زیست که دایرکتلی بور د بلی خود ایران مثلا اگر اسرائیل که است حمله کنه ایران حمله کنه بل اسرائیل حمله کنه بل ایران یک زده بوره دیگه یک زمان که است تو یورپ و امریکا هم که است دایرکتلی منی زی اینتروین کنه مثلا که است بل ایران دایرکتلی میلیتری حمله شنه دیگه همزو خاطر دیگه شما ایرم خبر هستند که وقتی که دیگه منیزی که الان که جنگ برای غزه بود منیزی شما تو کردن که هیچ مسلمان ملک منیزی پارتیسیپیت نکردن مثلا که حکومتی که د افغانستان حکومت طالبان که یک قص خود خوره اسلامی نظام گتو مونز منیزو که یک گولی یا یک گو آدم شی یا گو تایپی پارتیسیپیشن که منیزو نه پاکستان که مثلا ما اسلام که قلایم از منیزو هیچ چیز نشد ترکی که مثلا کټه داوانه که مثلا پورا سرزمینای عراق است و سوریه است و اردن است و اسرائیل است اینا تمام پارتی خلافت عثمانی بودند که سرزمینای ترک است سرزمینای ترکی خلافت عثمانی هستند دیگه اونا که هیچ قسم حصه که مریضی نگرفتن عربای گلف که مطلب اونا فلسطینیا رشته داراش دیگه یک چیزیش است هیچ کدام شامل نشدن مصر که است تونس و الجزایر که است الجزایر که است موراکو اینا هیچ کدام از اینا که شامل نشدن لان که اینا تمام شیار کدامش خودون خود لیدری عرب
عرب کسته میگیرن و کسته یا جذبه عربیت منی از کسته کافی زیاد است. دیگه مو توغنی نه عربا منی زیسته گرفت، نه ترکا منی زیسته گرفت، نه منی سنترال ایشیایی مسلمانا کسته گویسته گرفت، نه ده مردمی که تعلقی ده ایندین ساب کانتیننتال انگه پاکستان و بنگلادش وری کسته حصه گرفت. نه مردمایی که از افغانستان است که همیشه از خاطر اسلام تیاره که جنگ و فساد کنه، هیچ کدام از نه کسته حصه نگرفت. دیگه منی ازی کسته تمام زیاد نقصان کسته حزب الله کد چرکی پورا طاقت اسرائیل و بس پشت کسته امریکا منی ازی کسته شامل بود، منی کافی نقصان کد و چانسی ازی بود که مطلب کسته جنگ کسته د خود ایران بره و کنفرنتریشن قد خود ایران کسته دایرکشن در زی صورتی حال د نظر از مایی بود باز امزو خاطر که وقتی حزب الله مطلب چیزم کی کد قد اسرائیل کی یک منی گون یک سیز فایر کی کدن مثلا کسته یک جنگ بندی کی فی الحال شده منی ازی که کسته اسرائیل کسته حکومت چی ای وعده داشت که مو کسته زی باید فوکس خور کسته دبلی ایران ولی دیگه امزو خاطر اینجا کسته یه تجزیه کسته ای در موقع که مثلا چرکی جنگ کسته خطره جنگ بلی ایران آمدن و پوری عربا و ترکا و اینا کسته ایران را قد حزب الله را اینا تنایی لکدن منیزی میدان کسته دیگه اینا همزو خاطر موقع ایرانی ها موقع مو چیکار کنی که یک بریزی که ملک خور بچاو کنی یک لاین اف فایر کسته گرد از خود خور کسته ایجاد کنی. مثلا یک تکتیک ایرانی است میشه که مثلا گرد از برد هر چقدر گرد برد کسته تو ولاقار دا آتش بکش تا که تمامی قد کسته دزنا مشغول شونه تا که تو خود تو دغول کسته محفوظ شونه. دیگه همزو خاطر اینا مگه چیکار کردن که فر مثال کسته نه صرف خودون ایرانی جنگ نکردن بلکه وشنی که فوجای سوریه هم کسته درو جنگ اتنمونه واقعا کسته موتوغ منی از منی حلب برای حلب فوجای سوریه جنگ نکردن، برای حما کسته جنگ نکردن، اینا کسته برای دیر زور خموتر کسته یا مطلب شمالی علاقه سوریه کسته اما تر فوجای جمشتن یال تو کن از منی دیر زور کسته یکونی مزار فوجی سوریه قد تینک و قد توپ و تمام چیز کسته دیکرته ده منی عراق کسته رفتن. دیگه مطلب تو نیست تمام جای دجایزی که فوجای سوریه جنگ نه تمامش کسته جای ریله کدن فول ایرپورت ریله کدن جیلار تای ریله کدن مطلب دجایزی که جنگ کن خالی پس قدمی کدن یه فوجای مطلب جهادیایی که هرچی هستن اینا خالی مطلب درایو کردن از یک ملک دیگه از یک بخش از یک شهر دیگه شهر از یک صوبه دیگه قد موتورسیکل و قد دارسن و قد ازو چیزا کسی نه دبل کده مطلب آماده گرفتار این امو سناریوی که مطلب منی افغانستان طالبان کستم که قد موتورسیکل های قد دارسن خالی مطلب جنگ بغیر جنگ کسته شهر و دیهاتا و تمام جای کسته میگرفت سیم سیچویشن کسته دبنی سوریه هم شدیگال مثلا کسته خوی چطور کسته اکسپلین کنی نال مثلا کسته تجزیه ای رو مگه که اگر مثلا اونجا حکومت سوریه است یا فرض مثال فوجی ایرانی است اورخ اسرائیل میزنه اورخ مثلا امریکا کسته میتونه قجاز ده بمباری کنه بلیش کسته چیزا کنه لیکن از قول اگر فوجی ایرانی از قول پس برو بدن میشن حکومت سوریه کسته خود خور فول تمام جمع خود خور ده مبرد تمنی لازقیه و لتکیه کسته مثلا کسته د حساب کنو د طرفی کوهستانی علاقه شی که قد سمندر مدیترانین کسته تچ است که علاقه علویه است خود خور اگر خود خور دزو محدود نه پورا علاقه سوریه ریلانه که مطلب از عراق گرفته تا مرز اردن گرفته تا مرز اسرائیل که میالم کسته تمامی علاقه کسته در گیر از جهادیا باشه بزید جهادیا کسته دیگه کسته خوال دروازه برش واز میشه دیگه اینا کسته اینا قد هم مرز میشه قد اسرائیل کسته که مردم کسته از اردن هم در سوریه آماده میتنه از عراق هم کسته در سوریه کسته آماده میتنه از ترکیه هم کسته آماده میتنه خود دروازه وازه دیگه نال کسته دو غول کسته یک جایی به حکومت به نظم به قانون پر از جهادی هسته خیلی دروازه واز نه که مردم از افغانستان هم بایه از پاکستان هم کسته بایه مثلا کسته از سنترال ایشیا هم کسته بایه از شمالی افریقا هم کسته بایه از ملکای عرب هم کسته بایه بالکل سیچویشن افغانستان وری بس مطلب کسته که این گروه ها کسته از منی ازی که از دیل ازی کم سے کم یک چند چیز کسته برو بدر میشه یک چرکی مطلب تمام ازی جهادی یک جایی که ازی پیشینام گفت یار مور کسته اینجی ایرانیا گرفته دمیرا از مور شیعه گرفته رافیزیا کسته گرفته مور اجازت نمیده که موقع اسرائیل جنگ کنه مگه اینالی گفته دزنه ده پشتو مگه دا گز دا میدان دیگه اینال مثلا اینی رابرش موازه
از عراق از عراق گرفته اردن گرفته اینم تا چیزر کسته پورا را برش میله اینال مطلب ازی پیشم گوشمو نداشت نینال خیر پورام دگیرش است شارام دگیرش است دیهاتام است مسلح استن جذبه هم درن یعنی بسم الله دیگه نال بورن قد اسرائیل کسته جنگن نه دیگه مزو خاطر کسته ای گبی کی مطلب صرف دغول شیعه کسته جنگ کت قربانی میداد دیگه ایر کسته نالی میدان را کسته اعلان برای عربا برای ترکا برای پاکستانیا برای تمامی مطلب اینی میدان شموی دیگه نال بورن جنگن دیگه این از غول کسته ایران کسته خود خور پس کشمونه دیگه ای مطلب یک اکسپلینیشن است که مطلب از دیلزی از دیلزی مطلب چند گپ کسته برو بدرم شه اول ای جهادیا خو خامخا من یک دیخ کسته سم نمای همیالم کسته اگر موتو کنی اینا کسته تا سی گروه است اونایی که مطلب د جنوب سوریه هستن اونا کسته علیده گروپ هستن اونایی که د شمال سوریه بودن اونا علیده گروپ هستن تحریر الشام ولا گروپا کسته اونا بالکل من یک دیخ کسته اینا سی مختلف کم سی فریکشن کلوس کم سی گروه قال اینا من سر حکومت من یک دیخ سم مایه نمایه اگر اینا من یک دیخ سر حکومت سم نماد اگر اینا من یک دیخ چسپید خو مطلبی کسته د حقی حکومتی چیزام شه چرکی تمامی زور از ناکسته منیخ میشه اگر اینا منیخ سم ماد دیگه اگر قد اسرائیل چسبید خو هم کسته منی ازی کسته چیزام شه اگر اینا کسته قد کرده بچسبه که میالی منیزی چیزا میچسبه خو اینا بازم کسته د جان یک دیخ میشه خلاصه د منیزی کسته فایده ایرانیا کسته کم از کم اینج کسته دو چیز است یکی است که او قربانیایی که باید اونا بیده بریزی جنگی که اونجا دا اینجا باشن مشغول باشن که حالا مطلب پیشنه جنگ شکسته اینا مو 6000 زیاد کسته کشته داده خیلی دفعه کسته خو کم از کم یک 16000 دیگه هم خو باید کشته بیده تا که مطلب استیبل کنه اگر چند بیلیون دلار اونچ خرچ کرده عالم چند بیلیون دلار دیگه هم باید خرچ کنه دیگه همزو خاطر نه اگر دلارای خو رو بچاو کنه اگر جانایی که اونجا باید قربانی میشه اگر نه رو بچاو کنه خامخا سوریه کسته اینا تمام منی خودون کسته مشغول میشه منی ازی کسته سوریه که متر دروازهش واز بمونه خو برای اردن خطره برای ترکی کسته خطره جور میشه اگر چی پارچون چی مسته لیکن خطره مسته خاطر ازی خطره است که این صرف ده حد دیزی نمونه که مثلا کسته صرف ترکی دیست میندخته معلوم دار منی قطر هم میندخته متحده عرب امارات هم میندخته اسرائیل هم کسته دیست خور کسته منی ازی شامل مونه چرکی اون کسته بریزی خطره جور میشه و ای کسته پای امریکا هم کسته دول کسته ضرور منیزی کش من اگرچه امروز دونالد ترامپ گفت که مطلب منیز باید امریکا کسته دیست خو نندخته باید نه کسته منیز سورت اوت کنه لیکن امکان نداره که مثلا کسته دیست خور منیزی شامل نکنه چرکی از بس که زیاد اهم است و در این علاقه کسته اهم اتحادیهش است مثلا کسته میتونه فول د قراری اردن دی استیبلایز کنه فول د قراری کسته میتونه برای اسرائیل کسته بسیار کټه درد سر کسته جوړ شنه و خاص طور پر که اگر ایران کسته مترکی مطلب طالبان سمامات اگر بیتنه کی است کی قد از ناس سم بای و اینار کسته استعمال اگر بیتنه کی د نظر از ما پلین می است ما میتونم بالکل 100% غلط باشم بالکل 100% منیزی غلط باشم میتونه صبح بالکل سیچویشن چینج نه میتونه بالکل کلکولیشن چینج نه لیکن ایتر که درو فوج سوریه درو جنگ نمونه و ایتر که مثلا کسته درو فوجی ایرانیا کسته زغول پس شده ایتر که مثلا چیزا کسته درو روسا کسته درو تر دیست خور دایرکت نمیندخته امیتر معلوم میشه که پورا علاقه کسته اینا از قصد کسته اشتن میدان کسته شغالیش نه د زبانی آزرگی تا که مجبور کنه تمام از این ملکار منیزی مشغول کنه اسرائیل مشغول شونه اردن مشغول شونه منیزی کسته ترکیم کسته مشغول شونه منیزی متحده عرب امارات و قطر و مصر و تمام از این ملکا کسته مجبور شونه کسته که د منیزی اون قض مشغول شنه که مطلب کسته فرصت ملاو شنه اور که اینا محور مقاومت میگه تا که مثلا کسته خود خوره دوباره کسته روست کنه جایزی که پره انرژی و توانایی ضایع کنه بیل که این ملکای کسته مشغول شنن و خودون از نه کسته دغول ساندویچ نشنن تا که اینا مثلا کسته بهترین فایده وال کنه اگر مطلب این سناریو رنگی دوم نباشه که مطلب منی زی بس خاطر زی نباشه که ایران بخوای حکومت سوریه را سزا بده یا مطلب اهمیت خورن شو ده از خاطر زو درو نمونه که مطلب زیاد صحیح معلوم هم نمیشه از خاطر زی که چر حکومت سوریه درو جنگ نمونه
فوجای سوریه که است در جنگ نمونه دیگه همزو خاطر دویمنه سناریو که است در نظر ما کم زیاد اهم است که در نظر ما میخواه که مثلا جهادیار که است در منیز علاقه پهلاو کنه این ملکای دیگر هم که است کم دی استیبلایز کنه تا که اونها مجبور کنه دینا که است اینج بینده خاص طور پر اگر منیزی اسرائیل و امریکا مشغول میشه و منیزی که است عربی ملکا مشغول میشه ترکیه که است مشغول میشه برای ایران که است یک بریدینگ اسپیس که است ملاو میشه و در نظر از ما که است پلین هم است خاطر ازی که اینا میخواه که مثلا اینجا یک جنگ سوریه شروع کنه تا که ایرانیا اونجا فوج خوب بیندخته روسا هم که است اونجا بیندخته بعضی اوکراین چانس ملاو شنه مثلا که است امریکا چانس ملاو شنه ترکیه که است چانس ملاو شنه عربی ملکا چانس ملاو شنه که مثلا که است اینا را انرژی شرزای کنه یقولو قوت شرزای کنه و او مطلب یک پازیتیو ایمیجی که مثلا ایرانیا کست جور کرده نه از خاطر ازی که بل اسرائیل یک دو دفعه حمله کرد حزب الله کست از خاطری غزه کست قد اسرائیل که جنگ چسبیدد یمن چسبیدد عراق چسبیدد مطلب یک پازیتیو ایمیج دمانی مسلمان دوره شیعه و یک تمپرریلی که جوشته در این ایرانیا اون شامل شنه خوب باز دوباره مون نفرت شیعه و سنی کست در غول بالم شه لیکن اگر اونا خودون خلاص غول پس کشنه میل که اون خالی کست فوجای سنی باشه سنی قد سنی کست میزنه یا سنی قد اسرائیلیا که بیزنه یا ترک و کرد ترک و عربا کست منی یک دیخ بیچسبه ترک و کرد و عرب کست دمانی یک دیخ کست که بیچسبه او گود ویلی که ایرانیا کست برای خدشتت او کست برای نه میفوز میشه و اونار کست یک بریدینگ سپیس هم کست بریزو منی ازو کست میلاو میشه دیگه در نظر از ما کست مطلب زیادتر طرفی چیز هستم طرفی مطلب یعنی دویمنه تجزیه کست مطلب در دیل از ما نزدیکتر است در نظر از ما مطلب که رویار طور مستن اگر ما پلینرز باشه ما کوشش میکردم که اموتر باشه لیکن حقیقت رو خبر نیست میالی مثلا پیش ازی که ما ویدیو ریکارد کردم بعضی گو خبری ما که مثلا کسته گو دنه چیزام گفت محوری ازی مقاومت کسته میتونه دوباره کسته اینتروین کنه دیگه مو خبر نی کی صبح تا صبح کسته چیکار میشه دیگه لیکن ما کسته در نظر از ما که دویمنه سیچویشن کسته کم زیادتر پلازیبل معلوم میشه مطلب اگر ما استراتژیستی ایرانی بودم یا ما مثلا چیزی ایرانی هم بودم هم زیاده سوچ میکردم دیگه لیکن حقیقتی است که میتونه اردو تجزیه از مو 100% که است غلط باشه بالکل از صبح توتالی یک نوع چیز از منیزی برو بدشن به هر حال یک بسیار بسیار تاریخی واقع است از لحاظی پرسپکتیوی آزرگی فی الحال ای که مطلب ایرانیا کست دستاندازی نکردن منی سوریه فوجی کست پس کرده برای آزرگو کست بسیار بسیار خوب نیوز است منیزی دو خاطر کست دو نیوز است خوب نیوز است یک وجهش است که یک بلوک بچای آزرگو که بیچارگو مجبوره دا اونجا رفتن یار مجبوریه که اونجا داشتن جانا از نکست میبوزم شه جانا برای از نکست برای فامیلی از نکست خوب نیوز است دویم کبی است که د غول نفرتی شیعه سنی که د غول پالم شه خو نتیجهش یک نه یک جای د خلاف ازرق است موره دیگه شما خبر نرده که نفرت شیعه سنی چیزم شه ازرق است تمام کمزورترین لینک است تمام غیر میفوسترین شم است دیگه اور ازرق نتیجهش د پاکستان مینگرنه نتیجهش د افغانستان مینگرنه نتیجهش کسته د گو جای دیگه هم کسته مینگرنه مردم کسته دیگه نال مستن اگر هینجی سنیا کسته هی چانس بلاهم شه این میدان دادم شه خوان میدان شما برد قد اسرائیلی جنگن یا بیشت من یک دیگه سورت اوت کن دیگه یک ملک بریز خود کسته یک نظام از خود جور کن نشو بدین دیگه یک کسته از بله امو انرژی کی خلاف ازرا مشد و انرژی کی خلاف شیعه مشد کم سے کم اونو انرژی کسته از غول پس کسته مشه اینا کسته من یک دیگه کسته مشغول میشه خب دوستان در نظر از ما که است صرف متما یک دو تجزیه برای شما کردم شما میتونید از خود سوچ داشته باشین از خود فکر داشته باشین یا بالکل شما از خود میتونید گو تجزیه داشته باشین که از ما کده بهتر باشه ما گفتم ما تجزیه که ما گفتم چانس ازی که اینا غلط باشه 100% میتونه باشه لیکن یک هیستوریک ایونت است یک است بالکل نتیجه زی هر چیز باشه فیسی جغرافیایی میدل ایست که است خاورمیانه آلردی بدلیشته و بدلی میشه دیگه اینچ که است پاورایی که در اینجا است ریجنال پاورز که است اونا که است مجبور میشه خودون خور مطابق حالات که است ری بیلنس که است کنه خب دوستا اگر شما سوال داشتین حتی که است اعتراض داشتین و حتی که اگر گو بهتر آلترناتیو تجزیه داشتین ضرور که است دزم برسانین ما که است خوشحال میشم یک جهان تشکر